چرا وقتی به دنیا میایم حافظه ما پاک میشه؟ حضور ما در یک کالبد جدید. قبل از هر چیزی برای دونستن رازهای بیشتر از زندگی بعد از مرگ و ارتباطشون با استرولوژی همین الان کانال رو سابسکرایب کن که گمم نکنی. اگر که زندگی قبلیت رو به یاد می آوردی چی می شد؟ تصور کن که به این دنیا اومدی اما خاطرات زندگی قبلیت رو به وضوح به خاطر داری. شاید توی زندگی قبلی با بیماری سختی دست و پنجه نرم کردی یا حتی قربانی خیانتی شدی که سرنوشتت رو تغییر داده. شاید بارها شکست خوردی، با ناکامی‌ها و رنج‌های عمیقی روبرو شدی یا حتی کسانی به تو ظلم کردن. حالا فکر کن اگر تمام این خاطرات رو هنوز با خودت داشتی، آیا میتونستی بی دغدغه کودکی کنی؟ آیا میتونستی از نو شروع کنی؟ از لحظات کوچیک لذت ببری و با یک دل آروم وارد یه مسیر جدید بشی؟ از طرف دیگه تصور کن که زندگی قبلیت سرشار از عشق و رفاه بوده. توی خانواده صمیمی و عاشق بزرگ شدی و توی ناز و نعمت زندگی می‌کردی و هر روز پر از شادی بودی. حالا که توی کالبد جدید به دنیا آمدی، آیا میتونی به سادگی این زندگی گذشته رو فراموش کنی یا همیشه در حسرت اون روزها خواهی بود، در جستجوی چیزی که دیگه وجود نداره؟ چه حسرت گذشته باشه، چه آتش انتقام، چه دلتنگی برای یک عشق از دست رفته یا خشمی که هنوز درونت شعله‌وره، در هر صورت اگر این خاطرات رو به دوش بکشی دیگه نمیتونی این زندگی تازه رو از صفر آغاز کنی. نمیتونی رها و بی‌پروا قدم توی مسیر جدید بذاری. شاید به همین خاطره که زندگی قبلیت رو فراموش کردی. زمین یک مدرسه است، جایی که باید از ابتدا تجربه کنی، یاد بگیری و رشد کنی. هر زندگی فرصتیه برای تکامل روح و هر اون چیزی که پشت سر گذاشتی تو رو به نسخه بهتری از خودت تبدیل خواهد کرد. پس به جای چنگ زدن به گذشته‌ای که دیگه نیست، به مسیر جدیدت اعتماد کن.